مسئله 505 تو این سوال میگه که دیاگرام ها یا نمودارهای نیروی برشی و گشتاور خمشی این تیر رو رسم میکنیم و بعدش میگه که مقدار نیروی برشی و گشتاور خمشی رو توی نقطه x مساوی L دوم به دست بیارید. خب برای اینکه دیاگرام ها رو پیدا بکنیم ابتدا لازمه عکس‌العمل تکیهگاه ها رو پیدا بکنیم. ما اگر بیایم توی نقطه B یک عکس‌العمل FB و توی نقطه A یک عکس‌العمل FA در نظر بگیریم با گشتاورگیری حول نقطه A سیگما M حول نقطه A مساویه با 0 میشه P ضرب در 2L سوم این نیرو ضرب در بازوش برابر با FB ضرب در L ضرب در طول کل FB ضرب در طول کل و مقدار FB به دست میاد 2/3 P 2/3 P این L ها ساده میشه و مقدار FB در میاد 2/3 P. میتونیم سیگما FY برابر با 0 بنویسیم و اون وقت به دست میاد FA رو به بالا به اضافه FB که مقدار شده بود 2/3 P رو به بالا برابر با یه دونه P رو به پایین و مقدار FA هم به دست میاد 1/3 P. خب مقادیر FA و FB به دست اومد. حالا میریم سراغ دیاگرام ها. دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی رو ترسیم میکنیم برای این تیر. خب توی نقطه A مقدار FA هست 1/3 P، پس به اندازه 1/3 P میایم بالا تا نقطه P دیگه هیچ تغییری نداریم. اینجا 1/3 P هست. نقطه B به اندازه P میایم پایین و اگر به اندازه P بیایم پایین یعنی این مقدار هست 2/3 P و بعد دیگه تغییری نداریم تا نقطه B که نقطه B مجدد میریم بالا به مقدار 2/3 P. خب این دیاگرام نیروی برشی یا به اصطلاح V. برای دیاگرام M میدونیم که مقدار M در هر نقطه میشه سطح زیر دیاگرام نیروی برشی. پس از سمت چپ تا نقطه زیر نقطه P زیر نیرو این نقطه مقدارش میشه سطح زیر نمودار نیروی برشی. مقدار گشتاور خمشی در هر نقطه میشه سطح زیر نمودار نیروی برشی. خب این سطح چقدر هست؟ این سطحش هست 1/3 P ضرب در 2/3 L یعنی مقدارش میشود 1/3 ضرب در 1/3 P ضرب در 2/3 L میشه 2/9 PL. پس این نقطه مقدارش هست 2/9 PL و بعد هم رو به پایین میاد چون سطح منفی میشه تا برسه به نقطه 0. این میشه دیاگرام نیروی برشی و گشتاور خمشی. حالا صورت سوال میگه توی x مساوی با L دوم یعنی تقریبا یک همچین نقطه‌ای که خطش رو ترسیم میکنم x مساوی با L دوم توی این نقطه بیایید و مقدار نیروی برشی و گشتاور خمشی رو رسم کنید. خب این مقدار به دست بیارید. مقدار نیروی برشی توی نقطه x مساوی با L دوم مقدار نیروی برشی یعنی مقدار V هست P سوم از روی نمودار مشخصه و مقدار گشتاور میشه این نقطه. این نقطه چقدر هست؟ میشه سطح زیر نمودار نیروی برشی تا این نقطه یعنی این سطح مقدارش میشه 1/3 P ضرب در L دوم. پس مقدار M ما میشود 1/3 P ضرب در L دوم که میشود 1/6 PL. این هم مقدار گشتاور خمشی توی نقطه x مساوی با 1/2.